مراسم اعمال شب قدر و اولین شب قدر را آغاز میکنیم و مهمترین اعمال را ترارن و تکرارن ان شاء الله عرض میکنیم. حالا فعلا قرآن را بخونیم بعدا نماز بخونیم. خب ان شاء الله بعد مهمترین اعمال شب قدر که اینها را تکرارن عرض میکنیم که یکیش غسل هست. بگفتن خانمها و اینها دوباره گفتن تکرار بکنیم. غسل شب قدر از کی هست؟ از غروب آفتاب. عملا شب قدر از کجا شروع میشه؟ از غروب آفتاب شب قدر. تا کی؟ تا طلوع آفتاب فردا. یعنی بعض روایات آمده شب قدر از آذان مغرب تا آذان صبح. ولی روایت های کاملتر از غروب آفتاب مثلا شب 19 هم، شب 21 هم، شب 23 هم اعمال شروع میشه و یک دلیلش همین غسل است. چون غسل از اعمال شب قدر است. ولی کی انجام میشه؟ انجام غروب آفتاب. از همون جا شروع میشه تا طلوع آفتاب فردا. لذا همون جا ما توصیه میکنیم که انشاءالله که نماز صبح را اگر بتانند در مساجد و حسینی هایی که نماز صبح برگزار میشن نماز صبح همین داخل سه شب قدر را بخوانند. چون تمام اعمال ما یک طرف، نمازهای جماعت ما یک طرف. ثواب یک تکبیرات الاحرام نماز جماعت کسی نمیتواند اون احساب کند غیر خدای متعال. یعنی اگر یک نفر باشد چه ثواب دارد؟ دو نفر، سه نفر، ده نفر. و بعد در روایت داریم اگر ده نفر در یک نماز جماعت شروع به اصطلاح شرکت بکنند، اگر تمام دریاها رنگ بشن، تمام درختان قلم و تمام ملائک نویسنده باشن، ثواب یک رکعتش نمیتونه. لذا در همین ابتدا ما از همه برادران، از همه خواهران خواهش میکنیم که تا جای امکان و توان به نماز جماعت شرکت بکنند. ید الله مع الجماعه. و نه تنها شرکت بکنن بلکه حتی یک تکبیرت الاحرام را به اصطلاح اینجا مس نکنن، از دست ندن. روایت در این شخص آمد خدمت پیامبر گرامی اسلام حضرت محمد مصطفی شما شرکت میکنید، ولی یک بار آمدم شما تکبیر گفته بودید. حالا چقدر من نظر بکنم، یاد بکنم، گوسفند بکشم، ده بار چقدر که من این ثواب یک تکبیرت الاحرام شما را میگیرم. در رکعت اول رسیده ولی به تکبیر نرسید. فرمودند اگر یک خانه ای را پر از طلا و جواهر بکنید و در راه خدا تقدیم بکنید، ثواب یک تکبیرت الاحرام نماز جماعت بر تو بر نمیگردد. لذاست که من تعجب میکنم از خیلی از عزیزان که در نمازهای جماعت شرکت نمیکنند. اینها را وقتی که ما در حمل وارد شدیم که میشویم و از یقینترین یقینیات است و تعارف هم نداریم، اون وقت در هم عالم قبر میگیم چرا پشیمانی میکشیم که من چطور به اصطلاح این همه نمازها بود، این همه محافل بود، این همه مراکز بود و من شرکت نکردم. سه چیز روز قیامت از انسان شکایت می‌کنه. یکی از اونها چی است؟ قرآن. خلاصه یشکون الى الله یوم القیامه. سه چیز روز قیامت شکایت می‌کنه. یکی قرآن هست. این قرآنی که در پیش ما هست، این را ما یاد نداشته باشیم. این قرآنی که شب‌های نزول هست، همراه هم در قلب داشته باشیم. همین دست که اگر می‌خواید از خطرات حفظ بشید، اگر میخواید شیطان از شما دور بشه، قرآن. وقتی قرآن همراهت باشه، شیطان جرأت نمیتونه بیاره. این یک سپر هست. از خطرات هم مادی و مهمتر از خطرات معنوی شما رو حفظ میکنه. دوم اینه که قرآن رو ما بخونیم. اگر بلد هم نیستیم، تلاش بکنیم. چون روایت داریم که انسان مؤمن یا قرآن را یاد داشته باشه نمیرد مگر این بچیز، یا یاد داشته باشه یا در حال یاد گرفتن باشه.
بالاخره الف ب ت قال مثلا الذين يا كرش يضا كم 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 درست و سوم فرمودن دوم عالم از شما شکایت میکنه روز قیامت که من مثلا بنده به خودم را عرض دارم که این همه علمای که آمدن از راه دور و نزدیک مجالس هست روز قیامت شکایت میکنن که شما چرا این علما آمدن در شهر شما از راه دور 16 ساعت پرواز و خستگی راه و اینها از خانواده و از همه دور ولی شما استفاده نکنید و سوم مسجد حکایت میکنه شما چرا در مساجد نیامدید پس یکی از مهمترین اعمال شب قدر که ابتدای اعمال هست همون غسل شب قدر هست وقتش کی هست غروب آفتاب شب قدر دوم احیا و شب زنده‌داری اینا رو ما عرض کردیم ولی مکرر عرض میکنم که شبهای دیگه مون اکرار رو بکنیم احیا و شب زنده‌داری بسیار سفارش شده و انسان نمیتونه به طور تدریجی از سر شب تا صبح بیدار باشه مگر اینکه روز قبلش یه مقدار استراحت بکنه یعنی امشب شب 19 است یک دو ساعت سه ساعت اگه بتونه آدم در بعد از ظهرش استراحت بکنه یک ساعت هم استراحت بکنه شب که کم سر حال است فاطمه زهرا سلام الله علیها امام حسن و امام حسین علیه السلام و زینبین را عصر قبل از شب قدر میخوابند میخوابم که شما بخوابید که شب را از دست ندید و بعد سر شبم افطار مختصر افطار باید کم باشه چون اگر افطار زیاد باشه خود افطاری انسان را سنگین میکنه و باعث میشه که انسان خوابه تنبل شود نکنه اما که میگن به حساب افطاری میگه کم خوردن آهو پریدن یعنی کم آدم بخوابید آهو را میفرده این اعمال شب قدر خیلی خوب است افطاری بسیار سبک حالا اگر که یک افطاری داشت افطاری خوب پیش آمد و امون ذخیره کنه بر سحری کنه همیشه بخوره ریج به یک ننجبار فیصله اینجا بندازه بر سحری کنه افطاری کم فاطمه زهرا سلام الله علیها یک غذای سبک بر بدن میدم و اینها رو بیدار نگه داره خود نفس بیدار بودن برکات بود سوم داره که تماس که آجای سید عبدالله موسوی رفیق کربلای ما رفیق قدیمی ما ایشان گفتن که این نماز قدر با هم بخوانیم نماز قدر نمیشه با جماعت بخوانیم ولی خب باشه از خاطر خانوم ها و اینا میخوانیم در فاصله ها و اونها نیت خود خودشان میکنن یعنی نماز فراداست جماعت خانوم نمیشه چون نماز های مستقی فرادا خانوم میشه ولی به خاطر که اونها هم تکرار بشه انشاءالله با هم میخوانیم در فواصله ها که دو رکعت نماز هست که همه بلد هسته که مثل نماز صبح ولی با فرق این که در هر رکعت بعد از هم هفت تا دوران باشه هفت تا سوره توحید و بعد از اون که تمام شد هفت تا مرتبه استغفر الله و اتوب الیه ربی دیگه ندازه بعد خواندن دعای جوشن کبیر اگر در آخر مجلس کسی ما میخوانیم انشاءالله خواندن صد رکعت نماز که در اصلش دو رکعتی است ولی ما طبق سنتی که در افغانستان میده و بعضی های دیگه ما این شش روز نماز قضایی میخوانیم حالا نماز قضایی از خود ما یا از پدر یا از مادر نمیتونیم نیت بکنیم نماز قضایی اموات یا نماز قضایی پدر و مادر است یکی رو باید انتخاب کنیم چون نماز واجب است مستحبی نمیتونه آدم که باید نیابت همه مؤمنین ولی نماز قضایی واجبی یعنی نیت میکنی میگی مثلا یک روز نیت میکنی که با نیت مثلا پدر اگر دنیا رفت اگر زنده است خدا حفظ کنه یک روز مثلا مادر اونهایی که از دنیا رفت یا پدر کلان یا مادر کلان یا خودت نماز قضایی خودت یا اگر نماز قضایی هم ندارم میتونم که نماز احتیاطی برای میشه خب پس این سر بکنم که شش روز نماز میشه من تا شش روز نماز خواندن سخت است ما این تقسیم میکنیم در دو روز یعنی دو روز میخوانیم باز بریک میگیریم یک چند کلمه صحبت و چای و اسلام خدا باز دو روز باز دو روز خب حضور در مساجد اینه که خود ما شما جمع میشیم خود از این برکت است انسان های مؤمن
مخصوصا بچه های کوچک، خانم ها، بیستفیل ها، اینا مورد احترام خدای متعال هست. شاید به وسیله یک بیستفیل که در جمع ما هست خدا همه رو برشد. شاید به وسیله یک بچه معصومی که در بین ما هست خدا همه رو برشد. تلاوت قرآن، تا جایی که انسان میتونه قرآن بخونه در این شب، وقت خود را ادب نده در قصه و گفت و سخن و تلفن و این چیزا، گرچه سری رحیم هم خوب است، انسان به حساب برخورد خود در تواصلی که به حساب خسته میشه یک تلفن بزنه حال و حال بپرسه، نه یک قصه یک ساعت هم همین خواهر شما خوب است. شب قدر بود با یک خاصی مثل رحیم بود، خدا نگاه این خودش یک از اعمال عبادی میشن و بسیار چونه قدر تکرار بود اینا انزان آفیده این باشه خدر این بسیار تکرار میشن که همینجا به خاطر که حسن کن بشه این تکرار میکنیم یاد ما داریم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر شما چون خوب جواب میده یک دفعه ترتیل هم بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سلام محمد وعلى محمد وعجل فرجه هر گناه این که یاد آمد استغفار به پامه نماز جماعت که الحمدلله صورت گرفت انفاق و افطاری دادن این ها هر گناه و دیگه هم بحث دارد در این شبهای این شب که گذشت دو تا شب دیگه داریم هر چقدر میتونه انفاق بکنه و هر چقدر میتونه افطاری که من امروز مثلا در مسئله اهل بیت در ذهن ما رسید و دوستان گفتیم چقدر خوب است کمک هایی را که ما میکنیم مثلا در یک سال الحمدلله همه شما رو میشناسیم حداقل $1,000 $2,000 $3,000 در طول سال کمک میکنیم امیر جدا بکنه اگه بتونه در شب قبل جدا بکنه و بعد در طول سال کم کم بفرستیم در اونهایی که هست که ثوابش خیلی عظیم است آدم مؤمن به زرنگ باشه مثلا ما $100 حداقل ما برای یک دوست خود بر رفیق خود به قوم خود میفرستیم در سال چه $1,200 یا $200 اگه داری کنیم یا $400 خب نیره هم شب قدر جدا بکنیم چون این اختصاص داره بعد همین کمک هایی که میکنیم
چی چرا فرق میکنه؟ تفاوتش هر دلار را که ما در شبای قدر به اصطلاح این انفاق میکنیم مثلا قمیدیم این ثوابش میشه 30,000. به خاطر چی؟ همین آیه قرآن که ما خوندیم، حدیث که نیست که لیلت القدر شب قدر از 1,000 ماه بهتر است. 1,000 ماه را زرد بکنن چه کمش کنن؟ 1,000 را زرد 30 بگیرید، هر بار 30 رو بگیرید 30,000. خب شما ببینید هر دلار ما 30,000 دلار حساب میشه. 1,000 دلار ما چه کمشه؟ آینی که حساب کنه داره به چیز ماشین حساب ببینه چه کمشه. 10,000 دلار اگه ما جدا کنیم 5,000 دلار جدا کنیم، نمیگیم یک دفعه ای بدیم بر پدر، بر مادر، بر خواهر، بر برادر خود که میفرستیم. همینا رو شب قدر جدا بکن، بگذار دقیق بشه، این ثواب عظیم رو بگیری و بعد کم کم در طول سال از همین بفرستی و توسل به اهل بیت اسمت و طهارت ان شاء الله ما در حواصل و اعمال قرآن متوسل به اهل بیت اسمت و طهارت میشیم و آغاز میکنیم. یکی از اعمال زیارت امام حسین علیه السلام هست، مختصرا یک سلام میدیم و ان شاء الله برنامه رو شروع میکنیم. برنامه نماز را السلام علیک یا رسول الله الله